بزرگترین و ترسناکترین اشتباه شما چی بوده؟ من که هیچ وقت فکر نمی کردم با بی احترامی به یه پیرزن با اجنه هم سفره بشم و مجبور بشم از غذای اونا بخورم. تا حالا شده یه روز انقدر خسته و کلافه باشی که حتی اگه کسی بهت لطفم بکنه دلت بخواد جوابش رو با فحش بدی؟ اون حسی که انگار کل دنیا شده یه مزاحم بزرگ و تو فقط میخوای که تنها باشی. حسی که اون روز مهرداد داشت. با کامیون بنز پدر مرحومش توی ترافیک عصر گیر کرده بود و از خستگی زمین و زمان رو فحش میداد. امروز هم یه روز عذاب‌آور دیگه بود. باربری با کلی جر و بحث با مشتریهای ناراضی و راهبندونایی که عقل آدمو نابود میکنه. با بدنی خسته و کمری که انگار میخ توش کوبیده بودن خودش رو به خونه رسوند. قصد داشت مستقیم بره توی تخت و تا فردا صبح چشمشو باز نکنه، اما مادر پشت در منتظرش بود. با همون چهره همیشه نگران گفت: مهرداد جان اومدی عزیزم؟ یه کاری برام میکنی؟ مهرداد آهی کشید و گفت: مامان کار بیرون داری بمونه برای فردا صبح، الان حال ندارم، خستم. مادرش گفت: نمیشه واسه فردا بمونه مادر، این بخاری و چند تا پتو و وسیله رو باید ببری برای عمه فاتی توی روستا. بخاریش خراب شده، بنده خدا مونده تو سرما. دل مهرداد به حال خودش سوخت. روستای عمه فاتی 1 ساعت با خونه‌شون فاصله داشت، یعنی باید دوباره میزد تو جاده. گفت: مامان به جون خودم من از پا در اومدم، فردا صبح اول وقت میرم، یه شب تو سرما بمونه که نمیمیره. مادرش ناراحت شد و گفت: این چه حرفیه مادر؟ از صبح توی جاده ای، حالا این 2 ساعت هم روش، اون بنده خدا تنهاست، کسی رو نداره که. مهرداد با عصبانیت سویچ کامیون رو برداشت و گفت: باشه میرم، اما به روح بابا این آخرین باره. بچه‌هاش ولش کردن، شرش افتاده گردن ما. وسایل رو با دلخوری پشت کامیون انداخت و با سرعت راهی جاده شد. دلش میخواست هرچه سریعتر از شر این داستان خلاص بشه. فضای داخل کابین پر از بوی گازوئیل و خستگی بود. ذهنش درگیر فحشایی بود که نثار این زندگی نکبتبار میکرد. به روستا که رسید، عمه فاتی پشت در منتظر بود. انگار که میدونست مهرداد میاد. پیرزنی ریزنقش با چشمانی ریز و تیزبین که پشت عینک ضخیمش قایم شده بود. گفت: اومدی پسرم؟ یادگار برادرم دورت بگردم. مهرداد با بی‌حوصلگی وسایل رو آورد تو. گفت: بفرما عمه، مامانم سلام رسوند، من دیگه برم. عمه فاتی گفت: بشین پسرم، برات چایی بریزم، چای هل و گلاب تازه دم. تازه میدونستم میای برات شامی درست کردم، از همون شامی کبابایی که از بچگی عاشقش بودی. بوی کباب که به مشام مهرداد خورد برای لحظه‌ای شکمش قار و قور کرد، اما خستگی و عصبانیت بر گرسنگیش غلبه کرد. گفت: مرسی عمه، باید برم، وقت ندارم. و بدون حتی یه خداحافظی درست حسابی برگشت و از در بیرون زد. زیر لب قرقر کرد: شامی تو سرت بخوره پیرزن، بیچارمون کردی. اشک توی چشمای عمه جمع شد و با همون حال برگشت سمت خونه. مهرداد سوار کامیون شد و تصمیم گرفت از پشت روستا و از میان صحرا بره توی جاده. اعصاب کوچه پس کوچه های تنگ روستا رو نداشت، اما آرامش صحرا توی تاریکی شب یکم ترسناک بود. باد از لای شیشه نیمه باز کامیون میوزید و صدای خشخش علفها زیر چرخها تنها صداهای اطراف بودند. ناگهان توی نور کم چراغ‌های کامیون سایه‌ای قد کشید. یه پیرزن با چادر سیاه وسط صحرا ایستاده بود و با دست به مهرداد علامت میداد که بایسته. مهرداد با اکراه ترمز کرد. گفت: بله مادر، کاری داری؟ پیرزن با صدای لرزان گفت: پسر جان، تو این صحرا نرو، از همون راهی که اومدی برگرد، از اینجا بری به فنا میری. خشم و خستگی مهرداد به اوجش رسید. گفت: پیرزن خرف، تو اگه عقل داشتی الان تو خونت بودی،
تو این ساعت شب تو صحرا چیکار میکنی؟ برو گم شو بابا، خودت به فنا رفتی خبر نداری. یه لبخندی از سر عصبانیت زد و به راهش ادامه داد. پیرزن در نورهای چراغهای عقب برای لحظه ایستاد و بعد توی تاریکی محو شد. مهرداد چند دقیقه بعد جاده رو دید و با خوشحالی وارد شد. با خودش میخندید و میگفت پیرزن قورجیده، دیدی به فنا نرفتم؟ چیزی که توجه مهرداد رو به خودش جلب کرد این بود که جاده خلوت بود. یه دونه ماشین یا آدم هیچی تو جاده نمیدید. یه ساعتی گذشت و مهرداد با تعجب نگاه به ساعتش انداخت و گفت من الان باید خونه باشم. این جاده لعنتی چرا تموم نمیشه؟ با دقت بیشتری به اطراف نگاه کرد و متوجه شد همه چی داره تکرار میشه. یه تابلوی راهنما که روش نوشته بود تهران 35 کیلومتر. این تابلو رو حدود نیم ساعت پیش دیده بود. عجیب بود. گفت شاید بار اول اشتباه دیدم. اما وقتی برای سومین بار همون تابلو رو دید قلبش به تپش افتاد و گفت این چه وضعشه؟ مگه میشه؟ سرعتش رو زیاد کرد. کامیون با سرعت توی جاده خلوت پیش میرفت. اما منظره بیرون تغییر نمی کرد. همیشه همون درختای خشک، همون تپه‌های کم ارتفاع و همون تابلوهای آشنا. انگار توی یه حلقه بی پایان گرفتار شده بود. 2 ساعت گذشت و هنوز توی همون جاده بود. خستگی و گرسنگی حالا با رگباری از ترس مخلوط شده بود که ناگهان در دوردست نور آتشی رو دید. نقطه امیدی در اون تاریکی بی پایان. فهمید اونجا تنها نیست. به سمت نور حرکت کرد. وقتی نزدیک شد 2 نفر رو دید که دور آتش نشسته بودن. تو دلش حتی به اونا هم فحش داد. این دیوونه ها رو ببین، تو تاریکی شب تو دل صحرا مهمونی گرفتن. 2 مرد با لباسهای محلی دور آتش نشسته بودن و مشغول خوردن بودن. یکی از اونا بدون اینکه سرشو بالا کنه گفت خوش اومدی رفیق، بیا بشین با ما غذا بخور. بوی غذا که به مشام مهرداد خورد پاهاش سست شد. گرسنگی بر ترسش غلبه کرد. کنار آتیش نشست و گفت مرسی، دستتون درد نکنه، واقعا گشنمه. 2 ساعت تو این جاده میچرخم و راهو پیدا نمیکنم. مرد دوم یه بشقاب غذا با یه تیکه نون داد دست مهرداد و گفت بفرما بخور. عطر غذا آشنا بود. نگاه کرد و دید دقیقاً شبیه همون شامی کبابای عمه فاتی با همون عطر. چقدر دلش میخواست خونه عمه فاتی شامی بخوره، اما عصبانیت و لجبازی بهش اجازه نداد. با خودش گفت ببین خدا چقدر دوستم داره، فهمیده من دلم خواسته. نونو برداشت و لقمه کرد. یه گاز زد. همون طعم رو میداد. اصلا انگار خود عمه فاتی درستش کرده بود. گاز دوم رو محکم تر زد. اما این بار یه طعم فلزی و شوری عجیبی روی زبونش احساس کرد. بوی تند و تهوع‌آوری شبیه به خون به مشامش خورد. با وحشت به لقمه نگاه کرد. توی نور آتیش داخل نون پر از رگه‌های قرمز تیره و تکه‌های گوشت خونی بود که انگار تازه از یه جاندار کنده شده بود. لقمه رو با وحشت به طرف آتیش پرتاب کرد و فریاد زد این چیه؟ سرش رو بالا کرد. چشمش به اون 2 مرد افتاد و دید موجودات عجیبی جلوش نشستن که نه شبیه انسانن نه حیوان. موجوداتی با بدنی لاغر و استخوانی که موهای خشن و سیاهی تمام بدنشون رو پوشونده بود. چشماشون کاملا قرمز و براق بود، مثل 2 زغال گداخته. دهانشون باز شد و دندونای تیز و سوزنیشون رو دید. فریادی کشید و به سرعت از جا پرید. به سمت کامیون دوید. قلبش چنان میتپید که انگار میخواست از سینش بیرون بزنه. به کابین رسید و دستش رو برای باز کردن در دراز کرد که ناگهان یه دست استخونی و پشمالو روی شونش دید. برگشت. یکی از همونا بود. با صدای خشدار و چند لایه گفت
حالا که غذای ما رو خوردی دیگه میتونی چهره اصلی ما رو ببینی. این جاده مال ماست. حالا که واردش شدی باید عذاب بکشی تا همونطور که به دنیا اومدی از دنیا بری، گرسنه و تنها. مهرداد با فریاد دست موجود رو از روی شونش پرت کرد و خودش رو به داخل کامیون انداخت. در رو قفل کرد و با ترس تمام استارت زد. کامیون با سرعت هرچه تمامتر به جلو پرتاب شد. توی آینه به پشت سرش نگاه کرد. اون دوتا موجود کنار جاده ایستاده بودن و اونو نگاه میکردن بدون اینکه حرکتی برای تعقیبش بکنن. انگار میدونستن که این جاده راه فراری نداره و دوباره برمیگرده همونجا. مهرداد مثل دیوونه ها رانندگی میکرد اما جاده پایانی نداشت. توی یه دایره جهنمی گرفتار شده بود. تصمیم گرفت از جاده خارج بشه و از دل صحرا بره. گفت حتما یه راهی پیدا میکنم. کامیون رو به سمت راست کشید و وارد زمین ناهموار شد. چرخهای بزرگ بنز روی شنها و علفهای خشک به سختی حرکت میکردن. اما بعد از چند دقیقه جلوتر توی نور کمسوی کامیون یه سایه دید. نزدیکتر شد. انگار همون پیرزن بود اما این بار پشت به اون ایستاده بود. وقتی بهش نزدیک شد پیرزن به سمتش چرخید و وقتی چهرش رو دید مثل همون دو موجود سیاه و پر از مو با دندونای تیز و چشمانی قرمز. فهمید اون پیرزن هم یکی از اونا بوده. با وحشت گاز داد و حرکت کرد اما یکم جلوتر چرخهای کامیون توی گل گیر کرد. هرچی بیشتر گاز میداد چرخها بیشتر توی گل فرو میرفتن. پیرزن با قدمهای عجیب و غریب و ناهماهنگ به سوی کامیون می اومد. مهرداد از ترس یخ زده بود. دیگه جایی برای فرار نبود. در کامیون رو باز کرد. خودشو به بیرون پرتاب کرد و با تمام توانش شروع به دویدن کرد. بدون هدف توی تاریکی می دوید تا جایی که دیگه پاهاش توانایی حرکت نداشتن. نفسش به شماره افتاده بود و قلبش چنان درد می گرفت که انگار می خواست متوقف بشه. ناگهان پاش به چیزی گیر کرد و با صورت به زمین خورد. دنیا پیش چشماش سیاه شد. وقتی چشماشو باز کرد خودشو توی یه رخت خواب نرم و گرم توی اتاق کاهگلی عمه فاتی دید. آفتاب صبحگاهی از پنجره میتابید. عمه کنارش نشسته بود و پیشونی خیسش رو پاک میکرد. گفت بیدار شدی پسرم، حالت چطوره؟ مهرداد با ترس خودش رو به دیوار تکیه داد و گفت عمه من کجام؟ اونا الان میان سراغم. عمه فاتی با آرامش گفت آروم باش پسرم، پیش من در امانی. اون صحرا مال اجنه است، نباید از اونجا میرفتی. مهرداد چشمش خیره موند و گفت اجنه؟ عمه گفت آره عزیزم، اونایی که تو جاده دیدی جن بودن. اون پیرزنم که بهت اخطار داد از طرف من اونجا بود. من فرستادمش تا تو رو از رفتن توی اون جاده منصرف کنه. مهرداد صورتش در هم رفت. اما از کجا فهمیدی؟ من که بهت نگفتم از اونجا میرم. عمه فاتی گفت داستانش درازه عمه، شاید باورت نشه اما من توی این خونه تنها نیستم. جنها اینجا با من زندگی میکنن. اونا همیشه مراقب منن. وقتی اونجوری گذاشتی و رفتی تصمیم گرفتن تلافی کنن و تو رو یکم بترسونن. اشک از چشمان مهرداد سرازیر شد. تمام غرور و خشمش ذوب شده بود. گفت عمه ببخشید، واقعا متاسفم. من خسته بودم، اعصابم خورد بود، قصد بی احترامی نداشتم. عمه فاتی دستی به سرش کشید و گفت میدونم پسر جان، میدونم، اما دنیا پر از چیزاییه که تو نمیبینیشون. بهتره با همه با احترام رفتار کنی، حتی اگه خسته و عصبانی بودی. مهرداد با ترس گفت اما اون شام تو بود عمه که اونجا خوردم، اون خون بود عمه. عمه فاتی خندید و گفت نه پسر جان، اون واقعی نبود. شام من همونجا توی آشپزخونه است، سالم و دست نخورده. اون چیزی که تو خوردی فقط یه فریب بود
تا ترس تو رو بیشتر کنه. مهرداد در حالی که اشکاش سرازیر میشد عمه فاتی رو در آغوش گرفت و گفت مرسی که منو نجات دادی عمه، من واقعا شرمنده‌ام. عمه فاتی پشتشو نوازش کرد و گفت نگران نباش، همه چی تموم شد. مهرداد صبحونه رو خونه عمه فاتی خورد و راه افتاد. رفت توی صحرا سراغ کامیونش. کامیون بنزش دقیقاً همونجا پارک شده بود. انگار هیچ گلی در کار نبود. سوار شد و به سمت جاده اصلی حرکت کرد. بعد از 1 ساعت به خونه رسید. اون روز رو کلاً خونه پیش مادرش موند و استراحت کرد. همه چیز عادی به نظر می رسید، اما وقتی شب شد و مهرداد خواست بخوابه صدای خشخشی از پشت پنجره شنید. با دقت نگاه کرد. توی سایه درخت‌ها 2 نقطه قرمز رنگ برای 1 لحظه درخشیدن و بعد محو شدن. یاد حرف عمه فاتی افتاد. دنیا پر از چیزاییه که تو نمیبینیشون. با خودش عهد کرد که دیگه هرگز حتی در خسته ترین و عصبانی ترین لحظاتش به هیچ کس بی احترامی نکنه. خب حالا نوبت توه که دکمه لایک رو بزنی و نظرتو برام بنویسی. راستی اگه از ویدیوهای ماورایی و ترسناک و با کیفیت خوشت میاد کانالمو سابسکرایب کن و لذت ببر.